هموطنان گرامی، همه شما را به مناسبت فرارسی عید سعید فطر تبریک گفته به خاندان هر یک شما سلامتی، آسایش و آرامی و فیض و برکت آرزو می نمایم. قابل ذکر است که مردم شریف تاجیکستان در برابر بجا آوردن فریضه های ماه مبارک رمضان بهترین خصلت های اجدادی و ملی خود، یعنی یارمندی و دستگیری همدیگر، پیش از همه کمک به یتیمان و معیوبان، کلانسالان و محتاجان و عائله های کم بضاعت را گسترش بیشتر بخشیدند. مردم ما در عرفه و روز عید مبارک فطر به زیارت پدر و مادران خود، عیادت بیماران و عزاداران می روند، در حق گذشتگان دعای خیر می کنند، با یتیمان و معیوبان و دیگر شخصان نیازمند کمک می رسانند. واقعا دادن فطر روزه دیگر خیرات و صدقات و انجام دادن عملهای خیر و ثواب در حق یتیمان و معیوبان و عائله های کم بضاعت و احتیاجمند از جمله وظیفه های انسانی و قرض ایمانی هر یک شخصی مؤمن و ثوابجوی می باشد. در آیت 60 سوره توبه قرآن مجید خداوند می فرماید جز این است که صدقه ها برای فقیران و مسکینان و عاملان صدقات و آنان که دلهایشان الفت داده می شود و برای مسافران است. همدیاران عزیز، طوری که تا امروز چندین مراتبه تاکید کرده بودم، طبق ارزیابی متخصصان و کارشناسان و اظهارات سازمان‌های با نفوذ بین المللی، سال 2021 از همه جهت و در نوبت اول از لحاظ تأمینات با آذوقه‌واری در تمام سیاره در تاریخ 90 سال آخر یکی از سالهای وزین ترین خواهد شد. تحت تاثیر تغییریابی اقلیم که خصوصاً سالهای آخر اهالی سیاره را با مشکلات زیاد روبرو کرده ایستاده است و پیامدهای ناگواری آن خشکسالی، کم‌آبی، همچنین پهن‌شوی بیماری‌های سیراحتی از جمله کرونا ویروس و افزایش بی‌سابقه بیکاری در بسیار کشورهای دنیا علیه همه علامت‌های وزنی سال، بالاروی نرخ و نوای محصولات آذوقه، سوزشواری و مواد غذایی عیان شده ایستادند. در چنین شرایط همه دولت‌های دنیا در فکر حل مشکلات خود می باشند. وابسته به این خاطر نشان می سازم که بالاروی نرخ محصولات وارداتی از ما و شما وابسته نیست. بنابراین به تمام هموطنان عزیز و مخصوصاً به زنان و بانوان محترم خاطر رسان می نمایم که زحمت صافدلانه و صرفه سرشتکاری راه یگانه پیشگیری کردن تأثیر منفی این روند به زندگی و روزگار مردم بباشد. به این خاطر ما باید هر روز را غنیمت دانسته برای هرچی بیشتر
استحصال کردن محصولات و باز هم بهتر با مواد غذایی تأمین نمودن اهالی کشور کوشش نماییم. یعنی ما باید طرز کار کنیم که در کشورمان فراوانی محصولات تأمین گردد و در هر یک عائله برای تیر ماه و زمستان در پیش ایستاده از امروز سر کرده ذخیره ضروری آذوقه‌واری تشکیل کرده شود. در شرایط امروزه جهان ما نباید با امید دیگران باشیم و تمام سعی و تلاشمان را به آن روانه سازیم که مردممان از لحاظ تأمینات با مواد غذایی به تنقیصی و محتاجی دچار نگردند. برای استحصال محصولات فراوان کشاورزی و مواد غذایی ما تمام امکانیت‌ها از جمله زمین، آب، دیگر شرایط و ذخیره‌های ضروری و مهمتر از همه مردم زحمت دوست و کشاورزان اصیل و صاحب تجربه داریم. با ما فقط ضرور است که از امکانیت و ذخیره‌های داشته همان عنعنه و تجربه و ملکه زمینداری و کشاورزی از اجدادمان به میراث مانده ثمرناک و عاقلانه استفاده بریم. مخصوصاً استفاده پرثمر زمین‌های نزد حملگی و پرزیدنتی که سالهای وزنین 90 مردم را از گرسنگی نجات داده بودند، امروز برای تأمین نمودن هر یک عائله فراوانی بازارها و معتدل نگاه داشتن نرخ محصولات بسیار ضرور و حتمی می باشد. در رابطه با این ضرورت رعایت حتمی قانون ملی درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم یعنی صرفه و سرشته‌کاری را هنگام برگزاری توی و معرکه ها تکراراً تاکید می سازم. اگر یک سال دیگر صرفه‌کاری کنیم باور دارم که منفعت این عمل را هر یک عائله در موسم تیر ماه و زمستان آینده حتما احساس خواهد کرد. یعنی مردم ما در فصل سرما با اذیت و محتاجی روبرو نمی شوند. ما نباید به ظاهر پرستی و نمایشکاری و اسرافکاری مخصوصاً اسراف نان و دیگر محصولات خوراکواری را دهیم. واقعاً اسرافکاری را دین مبین اسلام نیز محکوم می کند و خداوند در کلام آسمانی خود در آیت 27 سوره اسراء می فرماید به درستی که اسرافکاران برادران شیطان هایند و شیطان نسبت به پروردگار خود ناسپاس است. بجای زیاده روی و اسرافکاری ضرور است که امکانیت های مالیوی عائله ها برای تربیت فرزندان که آینده ما و شما می باشند فراهم آوردن شرایط بهتر زندگی اهل خاندان یعنی بهتر نمودن سطح و صفت زندگی عائله و فرزندان، آبادی خانه استقامتی و محل زیست روانه کرده شوند. همچنین خاطر نشان می نمایم که همه ما وظیفه داریم برابر اجرای واجبات دینی به خاطر تحکیم صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت و همدیگر فهمی سعی و تلاش نماییم و آبادی وطن محبوب
پیشرفت دولت صاحب استقلال و باز هم بلند برداشتن آبروی بین المللی تاجیکستان عزیزمان را قرض وجدانی و ایمانی خود شماریم. امسال ما 30 سالگی استقلال دولتی کشور محبوبمان را جشن میگیریم. ما امروز افتخار میکنیم که تاجیکستان عزیز ما عضو کامل حقوق جامعه جهان است و همچون دولت صاحب اختیار و آزاد صاحب مقام و آواز برابر با دیگر شرکت کنندگان مناسبت های بین الخلقی می باشد. هر یک ما باید شکرانه این نعمت بی‌بها یعنی استقلال و آزادی را به جا آوریم، آن را همچون گهورک چشم حفظ کنیم و تمام سعی و کوشش خود را به خاطر تحکیم پایه‌های دولتداری ملی امان روانه سازیم. ما وظیفه داریم که سرزمین اجدادیمان را آباد کنیم، رشد دولتمان را تأمین نماییم، به نسل‌های آینده یک ملک آسوده و دولت نیرومند و پیشرفته را به میراث گذاریم. ما باید به مسئله تعلیم و تربیت نسل‌های آینده ساز خلقمان اعتبار اولین درجه و جدی ظاهر نماییم، زیرا دولت را جوانان وطن دوست و وطن پرور با ننگ و ناموس، صاحب معرفت و دانشمند و دارای کسب و هنرهای معاصر یعنی کادرهای بلند اختصاص بنیاد و صاحبی میکنند. نفوذ و آبروی دولت صاحب استقلالمان و ملت کهن بنیادمان را محض آنها بلند میبردارند. بنابراین نورسان و جوانان باید خوانند، صاحب علم و دانش و کسب و هنر شوند. دولت ها را برای آنها تمام شرایط و امکانیت ها را مهیا کرده است. صاحب دانش و کسب و هنر گردانیدن نورسان و جوانان وظیفه پدر و مادران، فعالان و عموماً اهل جامعه نیز می باشد. ما باید طلبات قانون درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند را رعایت کنیم. فرزندان خود را برای راست هدایت نماییم. آنها را در رویه وطن دوستی، حس بلند ملی، آداب و اخلاق حمیده، احترام پدر و مادر و کلانسالان، معامله و معاشرت خوب و رعایت قانونیت و ترتیبات به کمال رسانیم. همچنین مردم شریف کشور را دعوت میکنم که مثل هر وقت متحد و سرجم باشید و در همه حالت خصوصا در حالتهای وزنین یکدیگر را دستگیری کنید و به همدیگر حلیم و مهربان باشید، مخصوصا در ایامی که علاوه به مشکلات تغییریابی اقلیم، پهنشوی هر گونه بیماری های سرایتی و عاقبت های سخت و سنگین آنها به زندگی مردم سیاره تهدید و خطرهای معاصر در نوبت اول تروریسم و اکستریمیسم و دیگر جنایت‌های متشکل فراملی امنیت بسیار دولت‌ها و مردم آنها از جمله تاجیکستان ما را خلل دار می‌کنند. ما باید نسبت به هر وقت دیگر زیرک و هوشیار باشیم. وابسته به این یک اندیشه خود را که بارها گفتم تکراراً تاکید میکنم. تروریسم و اکستریمیسم، رادیکالیسم دینی و خرافات خطر جدی برای
امروز و آینده تاجیکستان و منطقه می باشد. از این لحاظ مردم ما علاوه خصوص جوانان باید از هدفهای ناپاک چنین گروه ها آگاه باشند. به دام فریب شخصانی هنگامه طلب و دسیسه باز و افراطگرا و خرافات پرست گرفتار نشوند. صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی را که دستاورد و نعمت بی‌بهای زندگی خلقمان می باشد حفظ نمایند. در روز عید سعید فطر برای مردم عزیز و کشور محبوبمان آرامی و آبادی، پیشرفت و ترقیات و برکت و فراوانی آرزو کرده خرد و بزرگ تاجیکستان را دعوت می نمایم که همدیگر را هرچی بیشتر عزت و احترام کنید، به قدر یکدیگر رسید، نکوکار و خیرخواه و سخاوتمند و همت بلند باشید. اینچنین به عائله هایی که نزدیکان و پیوندان آنها در نتیجه مناقشه و زد و خورد چند روز پیش در سرحد دولت بین تاجیکستان و قرقیزستان در حدود شهر اسفره رو داده به هلاکت رسیدند، همدردی عمیق بیان کرده به همه آنها از درگاه خداوند صبر جمیل می طلبم و بر شخصان زخمی شده و آسیب دیده شفای کامل آرزو می کنم. بار دیگر عید سعید فطر را به مردم شریف تاجیکستان تبریک می گویم و به هر خاندان کشور سلامتی، بخت و اقبال بلند، خانه آباد و مهمتر از همه آرامی و آسایش آرزو می نمایم. همیشه سلامت و خوشبخت باشید هموطنان عزیز.